30 سال پیش در چنین روزهایی نیروهای نظامی اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی از طریق زمین و هوا وارد افغانستان شدند و این به زعم کارشناسان سیاسی سرآغاز فروپاشی نظام سوسیالیستی در شوروی بود. مهمان من که خود از رهبران حزب دموکراتیک خلق افغانستان سوسیالیست و از طرفداران شوروی بود، در آن هنگام از طرف رفقایش به زندان افتاده بود، چون با زمین سازی برای کودتایی که منجر به ورود نیروهای شوروی به افغانستان شد و به دست حزب او صورت گرفت مخالفت کرده بود. خلیل الله زمر، به برنامه به عبارت دیگر خوش آمدید. تشکر از شما، ممنون. آقای زمر، زمانی که حزب شما به قدرت رسید از طریق کودتا، شما به زندان افتادید چون با به قدرت رسیدن حزبتون مخالفت کرده بودید. بله. چرا مخالف بودید؟ به خاطر از این من مخالف بودم که حزب دموکراتیک خلق افغانستان هنوز به پختگی لازم نرسیده بود که حاکمیت یک کشور با این مساحت پذیرفته بتانه. در نتیجه امو شد که حزب دموکراتیک خلق افغانستان چون قبل از موقع به قدرت رسید و شرایط هم در جامعه برابر نبود برش، نتانست که قدرت در چنگال خود نگاه بکنه. نتیجه همه طور شد که افغانستان به طرف بی‌ثباتی رفت. یعنی در واقع شما با به قدرت رسیدن حزب موافق بودید، نه در اون هنگام؟ نه در آن هنگام. آها. ولی شما حتی قبل از اون زمانی که صحبت از این بود که دو جناح که با هم مخالف بودند در داخل حزب دموکراتیک خلق افغانستان، جناح پرچم و جناح خلق، که اینا این بود که قرار بود اینا با هم متحد بشن، شما با حتی اتحاد این دو جناح مخالف بودید. اون دیگه چرا؟ به خاطر از این که اساساً خود وحدت بین دو جناح در بین دو شاخه یا دو فرکسیون حزب تمایل چندان کسی نداشت برش، آمادگی لازم برش گرفته نشده بود و این فقط به دکته اتحاد شوروی صورت می گرفت که خودش مقدمه بر ازی بود که زمینه را برابر می کنند برای تصرف قدرت، آمادگی ابتدایی بود و دستای اتحاد شوروی به خصوص از طریق مامورین سفارت اتحاد شوروی در کابل که عملا بالای رهبرای فشار می آوردند که وحدت باید بپذیره کاملا مشهود بود و حتی سفر اخیر پرزیدنت داوود به اتحاد شوروی یکی از آجنداهایش امی بود که باید همراه برژنف حرف میزد که مامورین شما در کابل در امور داخلی افغانستان از طریق از اینکه وحدت دو شاخه حزب دموکراتیک خلق افغانستان تامین میکنه عملا مداخله میکنه و شما باید تعداد کارمندان سفارت خود کاهش بدین. امو است که مناسبات برژنف و داوود به او رسوایی میکشه که بالاخره داوود ترک میکنه. حالا با این به اصطلاح روابط داوود و برژنف در اون مقطع در ادامه صحبتامون میپردازیم، ولی شما وابسته به جناح پرچم حزب دموکراتیک خلق افغانستان بودید و اصولا اون موقع صحبت از این بود که یک نوع اتحادی با خود داوود برقرار بشه و شما موافق اتحاد با داوود بودید، به همین دلیل نمیخواستین که مستقلا حزب عمل بکنه، یا اینکه اصولا همطور که گفتین فقط صرفا به این دلیل که اینها تدارک کودتا میدیدن شما مخالفت میکردید؟ اتحاد با داوود مطرح نبود، بلکه حمایت از داوود مطرح بود. به خاطر از اینکه طوری که یکی از رهبرای اسب که بعدن کشته شد محترم میر اکبر خیبر میگفت که شخص داوود عامل ثبات است و ثبات قبل از وقت در افغانستان نباید برهم بزنیم، لحاظا اتحاد مطرح نبود، ثبات افغانستان از طریق تایید رژیم داوود خان در افغانستان مطرح بود، ولیکن اقداماتی که صورت گرفت قبل از کودتا، این اقدامات همگی، اولی که در کنفرانس 1975 که از بخش پرچم دایر شد، اونا گفتن که یکی از فیصله‌ها امی بود که حزب دموکراتیک خلق افغانستان باید الترناتیو رژیم داوود خان در آینده باشه. این پیش درآمد یا زمینه فکری کودتا است که برابر میکنن. و مسئله دومش امی که وحدت
باعث مسئله اساسی مطرح کردن و بعد این وحدت هم زیر فشار اتحاد شوروی صورت گرفت. ای در حقیقت هم گام عملی بود که در جهت تدارک کودتا ورداشته میشد. شما وقتی که میگین که وحدت دو شاخه حزب دموکراتیک خلق افغانستان زیر فشار اتحاد شوروی بود، سند و مدرکی در این زمینه دارید؟ یعنی در واقع مقامات اتحاد جماهیر شوروی از طریق سفارتشون در کابل اینها میومدن و فشار می آوردن به حزب دموکراتیک خلق افغانستان، به دو جناحش که با هم متحد بشید به طور علنا، یا اینکه شما حدس و گمان میزنین که این از این بود؟ نه. چون اولین باری که مطرح شد در روزنامه وابسته به حزب کمونیست عراق بود که مطرح شد که این دو جناح باعث متحد بشن. الان شما فکر میکنین این از طریق اتحاد شوروی در حزب کمونیست عراق مطرح شده بود؟ یقینا از جانب حزب کمونیست اتحاد شوروی بود، تنها حزب کمونیست عراق نه، حزب کمونیست هندوستان یا سی پی آی میگن، کمونیست پارتی آف ایندیا، او هم در این مسئله دخیل بود. حزب تودی ایران در این مسئله فشار وارد میکرد. این احزاب منطقی بود که به درخواست اتحاد شوروی فشار وارد میکردند و خود اتحاد شوروی جداگانه فشار وارد میکرد. کتابایی را که شما عالم بخوانین از جنگ در افغانستان که گروپی از محققین شوروی نوشته کرده، کتاب طوفان در افغانستان که لیاخوفسکی نوشته کرده که کارمند کی‌جی‌بی در افغانستان بود، همچنان کتاب را که سلیک هاریسن نوشته کرده و دیگو کوردوویز، همگی از این کتاب ها، کتاب گروموف، کتاب گاریوف که خروج قوای شوروی نام داره، همگی از اینا از دستاندازی هایی که در این زمینه مخصوصا در مسئله وحدت صورت میگیره فینا یاداوری های دوجه کردن. بسیار خوب، حالا اتهام مشخص شما چی بود که شما رو زدید؟ شما نزدیک 10 سال شما زندان بودید، 9 سال خورده زندان بودید. 10 سال زندان بودید. اتهامتون چی بود؟ یعنی چیزی که به شما میگفتن به این دلیل ما شما رو گرفتیم و زندانتون کردیم چی بود؟ وقتی که من برای شما گفتم که قبلا من استعفا کردم و بنا به مخالفتی که من با سیاست حزب داشتم، ولیکن وقتی که مرا زندانی ساختن، من اصلا شما از رهبری استعفا کردید در اون مرحله؟ از رهبری و از حزب. و از حزب این تقریبا حدود 10 ماه قبل از کودتا تا 10 ماه تقریبا 10 ماه یا 9 ماه قبل از کودتا، زمانی که مرا تازه روزای اول گرفته بودن، من در وزارت داخل زندانی بودم. شب ناوقت آقای سروری که در وقت رئیس استخبارات افغانستان بود، اینا آمدن از ما کسی تحریری پرسان نکده، ولیکن شفایی برای من گفت. من گفتم چرا مرا شما گرفتین؟ دلیلتان چی است؟ گفت که تو بعدا میفهمی. من گفتم نیم، من با تمیال بفهمم که چی است دلیل. او برای من گفت که تو عضو سیایی استی و رابطه کارمل با سیایی تو تامین میکدی. من گفتم سند مدرک چیزی باید شما داشته باشین که لطفا ارائه بکنین. گفت آقای خلیل، شرایط انقلابی است، ما شما به سند و مدرک نخواد رسیدیم. این حرف آقای سروری بود برای من. برای من تعجب آور بود که من فکر میکردم که ممکن اگر که از خاطر از این مرا گرفته باشند که من با سیاست های شوروی و حزب مخالفت کردیم، ولی که نزدیک پا خبری نبود. برای من گفتن تو عضو سی آی بودی و رابطه کارمل با سی آی. من بعدا که از زندان برآمدم و باز بعدا در اروپا آمدم، من شنیدم که اصلا عبدالوکیل عضو یکی از کادرهای حزب بود، یکی از اعضای حزب که بعدا وزیر خارجه شد. ایده پس از برآمدن ما، یادم جریان برآمدن ما، ایده کمیته مرکزی در غیاب ما شهادت داده که ما گویا عضو سیایی هستم. و هم به خاطر از این که ما وقتی که از مبرآمدم، یک نفر جاش خالی میشد در کمیته مرکزی و او میخواست که خودش هم جای بگیره. ولی در زندان و هنگام بازجویی شما این مسئله که شما عضو سیایی هستین و اقرار بکنین اینا مطرح نشد؟ اصلا در مخبر شما قبلا گفتم مدت را که تازه مرا گرفته بودن، من 22 روز وزارت داخله بودم. فقط یکی دو بار آقای سروری آمد و شفایی برای من امی مطلب گفت. بعدا ششم جدی شد، اما زندانیا را رها کردن، منفی یک مد زندان موندم. حتی آقای سیاف رها ساختن. تقریبا دو ماه از گذشته بود از ششم جدی یا یک و نیم ماه گذشته بود، دکتر نجیب الله در زندان به دیدن ما آمد، گفت که مسئله تو زیر غور است و خود رفیق ببرک کارمل
مسئله تو را ارزیابی میکنه، بعدا ما شما حرف میزنیم. یه حرفی از او بود. یک هفته بعدش یک کسی را که من اصلا نمیشناختم در زندان و آمد و برای من گفت که تو باید یک چیزی نوشته بکنی که گویا اینه تو یک روابط داری، تو از زندان خلاص میشی. من گفتم من خود کدام چیز دیگه ندارم که ما رو نوشته بکنم. من نوشته کردم که من به مردم افغانستان و به ترقی و اصلاحات ما بین افغانستان معتقد بودم و معتقد هستم. اینه که روان کردم دیگه هم آدم اصلا نامد. بعدا در سال 1980 دکتر نجیب الله مرا در قرارگاه خود خواست. شب بود 12 بجه شب ما اونها بحث داشتیم. دکتر نجیب برای من عین گفت میگن برای من که تو این ترکایی هستی، یعنی گویا که عضو سازمان استخباراتی CIA هستی. من گفتم دکتر صاحب تو حال او معاصل دوران پوانتون نیستی که ما تو سر استیج حرفایی میگفتیم که بدون دلیل و مدرک احساساتی وقتی جوانی بود. حال تو رئیس استخبارات یک کشور هستی، تو برای من سند و مدرک بکش مثل که من برای سروادی گفتیم برای تو هم میگم. چی سندت؟ گفت که خب ما شما رفیق خواستیم اگر خود تعمیر همکاری بکنی. من گفتم خب تحقیر من هست که تو یپه میزنی. زمانی که من در از در اوجه عضو کمیته مرکزی بودم تو اصلا عضو کمیته مرکزی نبودی در اون وقت. حال تو وطن پرست شدی، من وطن فروش شدم، دستر شانه عسکر شوروی تو آمدی، جاسوس CIA مست و مگه دستر شانه عسکر امریکا می آمدم؟ درست بودی حرفم میگفتی؟ تو چی مدرک داری کار سر امر عسکر شوروی آمدی؟ خب شما جاسوس KGB هستین یا من جاسوس CIA هستم؟ هر وقت که شما او رو جواب دادین من اینی مسئله رو براتون جواب میدم. در غیر از اون مثلا سر از این مسئله هم تو بس نمی کنم. ولی به هر حال در زندان رفتار بدی با شما نکردن؟ شما اذیت نکردن؟ خب اذیت در دوران اول که من زندانی شدم 22 روز من در یک اتاق بسیار کلان بودم. زمستان سردم بود، بدون بستر در اوجه بودم و بدون کدام جایی که من در اونجا استراحت بکنم. من همراه کالای کار از محل کار گرفته بودم. بعدن که بعد از شش جدی من زندانی ها که همه خلاص شده خلاص شدن، من در اوجه در زندان ماندم و تقریبا تا یک سال یک و نیم سال هم اصلا فامیلی خود بعد از شش جدی ندیدم. من یک و نیم سال بعد من خانمم و پسر خود دیدم. شما در زندان مطلع شدید که نیروهای شوروی وارد افغانستان شدن؟ نه اونا در زندان هم آمدن، من دیدم شان. آه کیا؟ یعنی شوروی ها؟ شوروی ها در زندان هم آمدن، تمام سای منصب و عسکرا و یار خلی صلاح کردن، اداره زندان هم خودشان گرفتن. و اونجا شما متوجه شدین که وجه... احساستون چه بود اون موقع که نیروهای شوروی اومده بودن به؟ خب احساس معمی بود که ما تا در بین زندانی ها که هنوز رها نشده بودن. زمانی که اتحاد شوروی عسکرایش آمد دوجه بسیار روی بد بود، با وجود که با زندانی بودن چون رها می شدن باید بسیار خوش می بودن. اما ما در اونجا بغیر از اعضای حزب دموکراتیک خلق افغانستان که از این گپ خوش بودن، ما از هیچ زندانی ندیدم که لبخند زده باشن، همگی ناراحت بودن. چرا شما که هنوز اعتقاد داشتین به سوسیالیسم، به اتحاد شوروی، حالا نیروهای رفقاتون اومده بودن و کمکتون میکنن در افغانستان، چرا ناراحت بودین؟ ما به سوسیالیسم و به اصلاحات عقیده داشتم، نه به تجاوز. این عقیده ما بود. بسیار خوب. این زمینه کودتا چی بود؟ یعنی دلایل مختلفی ارائه میدن سر اینکه چرا کودتا کرد حزب دموکراتیک خلق افغانستان. شما فکر میکنین زمینه کودتا واقعا چی بود؟ چرا کودتا شد؟ خب زمینه کودتا البته یکی از دلایلش امی بود که پس از سال 1975 رئیس جمهور داوود میخواست نوع توازن بین دو بلاک شرق و غرب در افغانستان احیا بکنه. ای به مذاق شوروی برابر نمی آمد. حتی شوروی سری میگفت که گویا متخصصین آمریکایی در شمال افغانستان آمدن و اینا همگیش اجنتای ناتو و اجنتای CIA هستن. اتحاد شوروی با خشونت در مسئله سیاست داوود برخورد کرد. یک ورنخوی خو صلاحیت هر کشور است که میتونه که مسائل سیاست خارجی خودش مستقلانه تنظیم بکنه. ولیکن اتحاد شوروی یکی در دوران داوود و یکی دیگه بعدا خاط آمدیم که در برابر امین هم که این کارم میخواست در برابر از او هم با خشونت برخورد کرد. و این اساسا در سیاست یک سوپر پاور که خودش معتقد به منشور ملل متحد و معتقد به یک بارها همیشه میگفت که حاکمیت و تمامیت ارضی و استقلال افغانستان
احترام داره و این مخالف تمام قراردادها و مناشیر و منشورهای قبلی بود که با اتحاد شوروی و افغانستان امضا کرده بود. ولی در این حال خشونت از جانب فقط شیوه برخورد اتحاد شوروی اون زمان فقط نبود، محدود نمیشد، در خود حزب دموکراتیک خلق افغانستان هم خشونت خیلی زیادی بود. شما میبینید که مثلا وقتی که داوود سر کار میاد، این کودتای داوود تقریبا یعنی کودتای بدون خونریزی عملا، ولی کودتای حزب شما یک کودتای خونین بود، خانواده داوود رو نابود کردن، به اضافه اینکه بعد سه رهبر حزب دموکراتیک خلق افغانستان هی عوض شدن و همدیگر رو کشتن. و این خشونت چرا، زمینه این خشونت در حزب شما چی بود؟ اینکه مش انقلابی میدونستن این خشونت رو، یا اینکه اصولا به هر حال دست به جنایت میزنن؟ نه، اساسا مثل که من پیشتر گفتم، هنوز زمینه اصلاحات بسیار اساسی شرایطش در افغانستان برابر نبود. یک، مثل که من پیشتر گفتم که شرایط وحدت حزب، او ترتیبی که باید از پایین آماده می شد، ای آماده نبود. سیومی که حزب دموکراتیک خلق افغانستان در مراحل کودکی زندگی سیاسی بود، نه در دوران بلوغ سیاست، بنابرای او توانایی اداره افغانستان اساسا نداشت. این سه عامل باعث ازی شد که اطور بگوییم که قدرت اینا قبل از وقت تصاحب بکنن، به این معنا که گویا یعنی کودتای ثور یا انقلاب ثور مینامنشه، ای اصلا یک قبل الولاده بود. بنابراین حزبی که در چنین یک شرایط ناگوار و ناپخته سر قدرت میایه، او به صورت طبیعی چون توانایی و تجربه اداره کشور نداره، او نمیفهمه که نمیتونه که چی رقم اصلاحات در مابین جامعه تامین بکنه، چی رقم اداره را تامین بکنه، و حتی حزبی که در مابین خود جور نمیان، چی رقم اینا میتونستن کشور افغانستان که کسیل الاتنیک است، نمابین از اونا و حتی تو اتحاد ایجاد بکنه. لحاظ این پختگی حزب دموکراتیک خلق افغانستان بر اداره کشور بود و این قبل از موقعی سر قدرت آمده. حالا این پختگی شما فکر می‌کنین در حکومت داوود وجود داشت؟ یا اصولاً کودتایی که داوود علیه ظاهر شاه کرد درست بود اصلاً یا نه، یا اونم نمی‌باید اتفاق می‌افتاد؟ خب به نظر من کودتای داوود یک تفاوت داشت که کودتای حزب دموکراتیک خلق افغانستان، که شخص داوود در جامعه سنتی افغانستان شاهزاده بود و پسر کاکای ظاهر شاه پادشاه افغانستان بود. شخص داوود خان داوود زمینه پذیرش بنابه امید دلیل داشت، ولیکن حزب دموکراتیک خلق افغانستان در جامعه سنتی افغانستان این زمینه پذیرش مثل داوود نداشت. یک جنبه منفی کودتای داوود دایی بود که در افغانستان رژیم سلطنتی نهادی نشده بود، هم قدرت سیاسی داشت هم قدرت مذهبی داشت. مردم عوام او را سایه خدا میگفتند، ظاهر شاه را، پادشاه افغانستان. با تاسف که پرزیدنت داوود برای اولین بار رای کودتا را در افغانستان واس کرد، و اگر موقف شخصی خود از این نمی بود، کودتا هم ناممکن بود. ولیکن خوب با استفاده از موقف شخصی خود، او رای کودتای بعدی را در افغانستان هموار ساخت و اردو را کاملا باعث یک سازمانی که قبلا در سیاست او اشتراک نداشت، اصلا اردو را سیاسی ساخت. کودتای بعدی همگیش که آب میخوره از این اقدام اولی که توسط داوود خان صورت گرفت، بعدا زمینه را ایجاد کرد برای زمین. ولی اصولا در اون موقع در حزب دموکراتیک خلق افغانستان نیروی معتقد بود که بایستی همکاری کرد، همونطور که گفتین، با داوود خان. این نیرو چقدر، یعنی چرا باخت در این مسابقه ای که به هر حال این دو جناح با هم دیگه میدادن، یا چند جناح در واقع شده بود؟ یعنی در داخل خود پرچم هم باز دو نظر بود که با داوود همکاری بکنیم یا اینکه آلترناتیو بشیم در مقابل داوود. اینا چرا؟ آیا صرفا به دلیل فشارهای خارجی بود که حزب مجبور شد دست به این کار بزنه، یا اینکه در درون حزب به خاطر افکار مخالف یا افکار موافق همکاری با داوود خیلی جدی بود؟ افکار موافق طوری که من به یاد دارم در حزب دموکراتیک خلق افغانستان در بخش پرچم، یکی از اعضای رهبری حزب که بیشتر آدم اکادمیک بود، آدم بسیار پخته بود، شخصیت بسیار محترم بود، به نام میر اکبر خیبر که بعدا کشته شد، او اساسا معتقد به این بود که حزب دموکراتیک خلق افغانستان حزب انقلاب اجتماعی است، نه حزب کودتا.
کودتا را میگفت که مثل که از کارل مارکس قبول میکرد که کودتا اصلا یک توطئه است که از طرف تعدادی از افراد جبون پیش برده میشه. ما حزب کودتا نیستیم، ما حزب انقلاب اجتماعی هستیم و باید در بین مردم کار بکنیم. وقتی که قوت ما در بین مردم بیشتر شد، قوای مسلح به حیث جزی از مردم از ما حمایت میکنند. لحاظا چیزی که در برنامه گفته شده، ما باید برنامه حزب دموکراتیک خلق افغانستان که تعریف میکنه حزب که حزب دموکراتیک خلق افغانستان حزب انقلاب اجتماعی است، ما باید از این عدول نکنیم. کودتا کردن عدول است و عواقب بسیار بد داره و حتی شما ببخشید ایران، چون قبلا صحبت کردیم، شما فکر میکنید که آقای خیبر به همین دلیل کشتنش که مخالف بود، یعنی بیشتر طرفدار شیوه سنتی انقلاب بود تا کودتا؟ بله بله، و او نه تنها با بقیه رهبرای حزب در مخالفت قرار داشت، بلکه با اتحاد شوروی هم که بسیار فشار وارد میکرد که باید اونم مخالف بود. این البته آقای خیبر مسئولیت شاخه نظامی حزب در ارتش افغانستان به عهده داشت که بعد اینو گرفتن و دادن به کسی دیگه. با تاسفم ترتیبی که ما برای شما گفتم در سال 1975 در کنفرانس، یکی از اقدامات دیگه کنفرانس برای اینکه کودتا را تسهیل بکنن امی بود که رفیق خیبر از مسئولیت نیروهای مسلح اینا عزل کردن و به عوضش نور احمد نور آورده. خیبر امین نظرات داشت که من قبلا برای شما گفتم، من یقین دارم که اگر خیبر زنده می بود تا حدود زیاد را می تانست که با نفوذی که هم در پرچم داشت و هم در خلق داشت جلو وزیر می تانست گرفته تا حدود بسیار زیاده، به همین دلیلی را ورداشتن از اثر رای خود. بسیار خوب، برگردیم به ورود نیروهای شوروی به افغانستان. شوروی ها همیشه اعلام میکردن اون زمان که ما به دعوت دولت وقت افغانستان وارد شدیم و خودمون تجاوز نکردیم به افغانستان. شواهد البته دلالت بر این میکنه که شوروی ها خودشون وارد شدن، کمان که خیلی جالبه صحبتی که فرد هالیدی میکنه که استاد دانشگاه بود و خیلی تو این مسائل کتاب ها نوشته و نظرات خیلی جدی داره تو این زمینه، که میگه یقینا حفیظ الله امین از اونها دعوت نکرده بود که به دارالامان بیایند و او را بکشند، چون اولا نیروهای شوروی رو کشتند. شما نظرتون چیه؟ شما فکر میکنین که چه کسی یا کسانی در داخل افغانستان خواستند از شوروی ها که وارد بشن؟ خب چیزی که اسناد و مدارک حال برآمده، مخصوصا بعد از سقوط شوروی که بایگانی یا آرشیف حزب کمونیست و کجیبی حال آزاد شده، در اوجه از طرف هم رهبرای افغانستان در دوران قبل 1979 این درخواست صورت گرفته، تقریبا میگن 14 مرتبه اینا درخواست کردن. و قبل از اینکه اساکر شوروی بیایه، قبلا قوای پراشوت اتحاد شوروی در میدان ایاوی بگرام به درخواستشان جا به جا شده بود. قبل از اینکه اساکر شوروی بیایه در افغانستان، بخش دیگه از کارمندای کی‌جی‌بی به نام کارمندای سفارت 150 نفر که حالا اسناد میگه که این کتاب طوفان در افغانستان این اسناد کشیده، 150 نفر افراد کی‌جی‌بی به نام محافظ سفارت در سفارت شوروی آمده بودند و همچنان یک گروپ دیگه که وام پیش از 1979 آمده، یک گروپ 500 نفری گویا یک هنگ مسلمان که قبلا ترکی گفته بود کیره ازبکا و تاجیکا را که مسلمان هستند دلواس از اونا برای ما روان بکنی که برای ما کمک بکنه. این 500 نفر هم قبل از 1979 رسید در مامین افغانستان، یعنی قبلا آمده بودن، ولیکن در 1979 تقریبا 120 هزار دیگهش وارد شد و ایره البته یک قسمت هم میره برای حزب خودشان به خاطر از اینکه اینا خود باید حفظ بکنن، اینا پایگاه اجتماعی چون نداشتن از یک طرف و از طرف دیگه ناچار بودن وابسته بشن به نیروی خارجی. البته خیلی جالبه که ادوارد شاوادنادزه بعدن میگه که حتی او و گورباچوف که اینا عضو لاغر شاوادنادزه عضو علل بدل هیئت سیاسی بود و اینو میگه در اون زمان ما در گرجستان بودیم که خبر ورود نیروهای شوروی شنیدیم و اینا خبر نداشتن عضو، یعنی این یک هیئت کوچک چند نفره تصمیم گرفتن که شامل برژنف و وزیر دفاعش و وزیر خارجش بوده. ولی به هر حال شما حالا فرصتتون خیلی کمه که چند ثانیه به من بگین که اصولا شما فکر میکنین فروپاشی اتحاد شوروی، یعنی این کار خوبی بود یا درست بود، شما موافقش بودین یا اینکه نمی‌باش میشد؟ خب به هر صورت اتحاد شوروی
سقوط میکرد، به خاطر از اینکه قبل از مسائل افغانستان و اتحاد شوروی پرابلم و مشکلات خود داشت. جنگ در بین افغانستان تشدید کرد مشکلات اتحاد شوروی را. این اتحاد شوروی سقوطش در حقیقت امر یک پلوی مثبت داره، پلوی مثبت شمی است که دیگه دنیا به تهدید جنگ هسته‌ای مواجه نیست و این جنبه مثبت است که بسیار خوب شد که اتحاد شوروی سقوط کرد. خب ما اگر اتحاد شوروی و اتحاد شوروی که سالهای اول میگفتن اتحاد شوروی و اتحاد شوروی نبود، اتحاد شوروی یک پالیسی دیگه داشت که بعداً مخصوصا بعد از جنگ عمومی دوم اونا بیشتر سعی داشتن که سر تقسیم دنیا با امریکا چنه بزنن تا در سر مسائل منافع کشور خودشان یا منافع کشورهای دیگه. به اون نسبت است که خودش خصوصیت تجاوزکارانه پیدا کرده بود. بسیار خوب، خیلی متشکرم خیلی لایق زبر شرکتون در برنامه. لطف شما، ممنون از شما که برای ما فرصت دادید با شما حرف بزنیم. متشکرم، لطف کردید، برمرمت کردید.